داری انتقام شاهمی رو از من میگیری؟ پاشو دخترم، پاشو، حاضر شو، پاشو. اگه با شما بیام شاهمیر حس میکنه مجبور شدم، ولی من به عشق اون میام. دنیا में क्या बाकी هوری گفت بیا. اون که خونه نیست. یعنی به هم دروغ گفتی و برم گردوندی. اینو یادت باشه که به خاطر کوچیک کردنم نمیبخشمه. اینو یادم رفت. زندگی دختر دست گلمو بهش زهر مار کردم برای اینکه فقط بهشت خودمو حفظ کنم. सुन साया तेरे इश्क दिया مادر جان، به نظرم باید برای اینکه برای بچه ها تصمیم بگیریم یکم بیشتر وقت بذاریم. ممکنه که ببین اونا حرفمو گوش کن. ما که مردیم اون وقت کلی وقت دارن، ولی تا وقتی ما زنده ایم باید خودمون برای زندگیشون تصمیم بگیریم. اونا چه میدونن چی درسته چی غلطه آخه؟ هوریو صدا کن، خودم باهاش حرف میزنم. شهلا رفته بیارتش، داره میاد. هوری نیومد؟ نه مادر جان، اون باشه آقا، عروس غلام رسوله، باید اینقدر ناز کنه، اشکالی نداره. من خودم میرم و باهاش صحبت میکنم. بریم. ببینم این ور دیگه. بله. آها، الان میرم تو اتاقش. سلام مادر جان. علیک سلام دخترم. چی شده هوری؟ داری انتقام شاهمی رو از من میگیری؟ برای همین نیومدی ببینیم؟ نه مادر جان، میدونی از بس با اون زندگی کردی داری این خودش نادون میشی، ولی خوبه. زن هر چقدر زودتر شبیه شوهرش بشه زودترم بهش وابسته میشه. اونم درست میشه دخترم، یه ذره طول میکشه ولی خوب میشه، نگران نباش. حالا منو نگاه کن، میدونی چیه؟ من هم سن تو بودم که پدر بزرگت اومد و من عروس شدم. پدر بزرگتم خیلی جوون بود و چهارشونه، عین شاه میرم، جدی و مغرور. بعدش میدونی شب اول به من چی گفت؟ تو عروس ننه جون شدی و اومدی، وگرنه تو دل من هیچ جایی نداری. بعدش چی؟ منم بهش گفتم خیلی خوب، منم میرم تو اتاق ننه جون میمونم. 13 سال نتونستم خودم رو توی دلش جا کنم. 100 بار منو آورد و گذاشت خونه بابام و رفت. منم یه چند روز اونجا بودم و بعد دوباره برمیگشتم خونش. دعوام میکرد، منو کتکم میزد، حتی منو ول میکرد و میرفت پیش یکی دیگه. منم صبر کردم. بعد وقتی 26 سالم شد خدا میوه صبرمو بهم داد. بعدش هم انقدر زندگیم قشنگ شد که هنوزم دارم بوی خوش شکفتن زندگیمو احساس میکنم. الان نوبت توه هوری. حتی ممکنه مجبور شی بیشتر از من صبر کنی،
ولی ببین من اون موقع بچه بودم. ولی من اون موقع ها نه چیزی میفهمیدم نه عقلی داشتم. ولی تو ماشالله تو خیلی عاقلی دخترم، بالغی، تحصیل کرده‌ای، با شعوری. تو اگه بخوای میتونی همه چی رو خیلی قشنگ درست کنی. آقا اون پسره اومده دم در. جمال. باشه تو برو. مادر جانو بیار همینجا بشونش. من میرم پیش این پسره. جمال هوری گفت بیام. هوری؟ آخه اون که خونه نیست. باشه حالا فعلا تو برو، خودم به هوری میگم. من بهش میگم. خب ولی خیلی خوب باشه، من میرم. فقط به هوری بگید من خونه مریمم. اگه کار داشت به اون زنگ بزنه. باشه حتما. برو. ببینم دلت آروم شد ها؟ پاشو دخترم، پاشو، حاضر شو، پاشو. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ قیصر بیرون منتظرمونه. راستشون به خاطر رفتار شاهمیر از شفی خجالت میکشه، برا همین نیومد تو. یه ذره بیشتر بمونه عصبی میشه. تو که میدونی اخلاقشو، با منم دعوا میکنه. ولی مادر جان من ببین نمیخوام نبشنوم. همین. من نمیارم. فقط یکم وقت میخوام. چرا؟ برای چی؟ که مثل شما بشم.
واه. مادر جون، بهتون قول میدم من حتما میام، ولی نه با شما تنها. اگه با شما بیام شامیر حس میکنه مجبور شدم بیام، ولی من به عشق اون میام اونجا. تو چقدر دانایی دختر. دارم فکر میکنم که برات صدقه بدم یا اینکه بذارمت روی چشمام. فقط هیچ وقت از دستم ناراحت نشید. اگه اشتباهی کردم یا گستاخی کردم و دلتون رو شکوندم، از خودتون بیرونم نکنید. منو فقط یه آدم نفهم تصور کنید و بذارید بازم خدمتتون رو بکنم. خدای من، تو تاج سر منی دختر. تو رو با افتخار روی سرم میذارم عزیزم. منتظرت میمونم عزیزم. جمال اومده بود. کی؟ وقتی مادر جان تو اتاق داشت با حرف میزد. من گفتم برگرده. مامان چرا بهش گفتی آخه برگردی؟ خب میخواستی بیرون تو کوچه نگهش دارم؟ مامان خونه به این بزرگی یه جا میبردیش دیگه. اما ببین هوری، ما الان انگار روی پل صراطیم. خب کوچکترین خطایی میتونه پرتمون کنه تو جهنم. مامان هر چی هم که باشه، شما میخوای بگو تو کی میخوای که من تو این منجلاب اینجوری دست و پا بزنم آخه مامان؟ آروم باش دختر. آروم چی دیگه؟ اون گوشیش پیشش نیست، من الان چجوری بهش زنگ بزنم؟ اون به من گفت که میره خونه مریم. چی شد قیصر؟ آقا شفیع چطوره؟ حرف زدین؟ کجا حرف زدم؟ خونه‌ای که سینمو سپر میکردم میرفتم توش، الان عین دزدا وایسادم دم درش. پسرت کاری کرده شرمنده شدم. پس مادر جان تنهایی رفت حرف بزنه؟ معلومه دیگه. میخوای من برم داخل عذرخواهی کنم؟ خب عذرخواهی کنیم مگه چیه؟ آقا شفیع عموته، مگه غریبه است که نمیخوای خودتو نشونش بدی؟ اگه غریبه بود بهتر بود. نمیخواست انقدر قایم موشک بازی کنم. نبایدم تحملشون میکردم. تحمل؟ ما چرا تحمل کنیم؟ اونا باید تحمل کنن. لجبازیمونو، خودخواهیمونو، بیرحمیمونو. برای همین این بیرون وایستادم، وگرنه تا الان دست هوری رو گرفته بودم آورده بودم بیرون. اینطوری حرف نزن.
هوری به اجبار تو و مادر بزرگت شد عروس ما. مال و اموالت نیست که هر طوری دلت میخواد باهاش رفتار کنی. اولش که از دست ما، الانم که از دست شاهمیر. بایدم عصبانی شه، ناراحت بشه. والله حقم داره به خدا. ولی بی غیرتی توجیه نداره. بی غیرتی؟ هیچی. ولش کن. شما متوجه نمیشی. منظورت چیه؟ به هم بگو چی شده. من چیو متوجه نمیشم؟ بهت گفتم که هیچی. من دیگه برم، خیلی اعصابم به هم ریخته. بفرمایید مادر جان، بفرمایید بشینید. نه پسرم، دیگه نمیشینم. میخوام برم. انقدر زود؟ اینجا باید میگذره؟ پسرم درسته برا خودت رئیسی، ولی منم کار دارم. همین برام کافیه که با احترام با هم رفتار کردین. مادر جان، من هرچی که هستم به خاطر شماست. من بهت افتخار میکنم، چون به خاطر تو هوری یه جواهره. من برای این تا اینجا دنبالش اومدم، چون با خودم گفتم این بچه تو شهر بزرگ شده، معلوم نیست زیر و بم این روابطو بدونه. ولی اون دقیقاً عین خودت شفی، عین خودت خاکی، مهربون، با محبت، اهل ایثار و فداکاری، قشنگ همونقدر خوبی داره که تو داری. شما این چیزا رو بهم یاد دادین مادر جان. ببین پسرم، مادر و پدر وظیفه‌شونه که بچه‌شون رو خوب تربیت کنن، ولی این روزا کجا اون بچه‌هایی پیدا میشن که قدر تربیت پدر مادر رو بدونن؟ من از این متعجبم که عروس انقدر امروزی من چطوری تونسته نوه‌مو اینطوری انقدر خوب بزرگ کنه. اصلا نگران شدم که تو این بحث تربیت از یه دهاتی مقید به رسوم مثل منم جلو زده. مادر جان، منو خیلی شرمنده میکنی. نه عزیزم، منم که شرمندم به خاطر شاهمیر. انقدر قبولش داشتم که بهش افتخار میکردم، به خونش. ولی ببین حالا با همون چی کار کرده. مادر جان، نه تقصیر تربیتشه نه تقصیر خونشه، تقصیر فقط گردن شرایطه. دعا کنید که انشالله اونم زودتر درست شه. انشالله، آمین، انشالله. باشه پسرم، من دیگه برم. بفرمایید، با تو میام. عروس منو زود بفرست، باشه؟ چشم مادر جان. خداحافظ. بفرمایید. هوری، جمال اومده بود. کی؟ وقتی مادر جان تو اتاق داشت با حرف میزد. من گفتم برگرده. مامان چرا بهش گفتی آخه برگردی؟ خب میخواستی بیرون تو کوچه نگهش دارم؟ مامان خونه به این بزرگی یه جا میبردیش دیگه. اما ببین هوری، ما الان انگار روی پل صراطیم. خب کوچکترین خطایی میتونه پرتمون کنه تو جهنم. مامان هر چی هم که باشه،
شما میخوای؟ بگو تا کی میخوای که من تو این منجلاب اینجوری دست و پا بزنم آخه مامان؟ آروم باش دختر. آروم چی دیگه؟ اون گوشیش پیشش نیست، من الان چجوری بهش زنگ بزنم؟ اون به من گفت که میره خونه مریم. چی شده جمال؟ برای چی غذا تو نخوردی؟ هوری واقعا گفت بیام؟ برای چی باید بهت دروغ بگم؟ پس چرا نیومد دیدنم؟ برای چی؟ دوباره برگردوندنم خونه. رفته بودی اونجا جمال؟ آره. جمال باید یه راست می اومدی اینجا و از من میپرسیدی قضیه چیه. پس یعنی قضیه یه چیز دیگه است. نه اونی که پشت تلفن بهم گفتی. ببین جمال، یعنی بهم دروغ گفتی و برم گردوندی. اینو یادت باشه که به خاطر کوچیک کردنم نمیبخشمت. خب تو هم منو کوچیک کردی جمال. یه بارم نه، چند بار. با این کارایی هم که این دفعه کردی بیشتر از همیشه بهم بی احترامی کردی. حداقل انقدر بهم اهمیت میدادی که وقتی از ایستگاه اومدی اولین نفر به من چی کار میکردم مریم؟ تو خودت گفتی هوری با هم کار داره، به من نیاز داره. اگه جای من بودی کسی که میخواستی صدات میکرد یه راست نمیرفتی پیش خودش؟ نه. اگه الان از خدا هم وحی بشه که اون به هم نیاز داره دیگه حتی بر نمیگردم نگاشم کنم. هوری، منم باهات میام. نه، خودم میرم. آخه اگه تنها بری من دلم شور میزنه. مامان نمیخواد شما نگران باشی. خودم همه چی رو درست میکنم. حالا اگه یهو به حرفت گوش نداد چی ها؟ تا به امروز جمال هیچ وقت رو حرف من حرف نزده مامان. به هم قول داده که واسه خوشبختیم جونشم میده.
شفی، نگران نباش. وقتی زندگی آدم از مرگش بدتر بشه، مرگ قشنگه. خجالت زشته. حال من طوریه که خیلی شرمنده‌ام و از خدا آرزوی مرگ میکنم. یه دختر دارم ولی نتونستم ازش اونطور که باید مراقبت کنم. بعد به خاطر یه احترام و آبرو و موقعیت الکی یه چاقوی تیز درست کردم و باهاش اونو قربونی کردم. من چقدر خودخواهم. شفی، تو هیچ تقصیری نداری. هرچی که شده همش قسمت هوریمون بوده. قشنگ کردن قسمت دختران وظیفه پدر و مادرشونه. منم وقتی داشتم برای زندگیش تصمیم میگرفتم اینا یادم رفت. زندگی دختر دست گلمو بهش زهر مار کردم برای اینکه فقط بهشت خودمو حفظ کنم. بس کن دیگه شفی، خواهش میکنم. لکی که به آبروش افتاده من باعثش بودم. همه زخماشو من به وجود آوردم. بس کن شفی، الانه که دلم بهتره که منم دلم میخواد زمین دهن باز کنه و منو بکشه تو خودش، که اینقدر آدم بی غیرتی هستم. دخترمو فرستادم که طلاقشو بگیره. خب مگه راه دیگه ای هم داریم؟ ما درگیر رسم و رسومات شدیم شفی. به جز پر زدن چه کاری ازمون برمیاد؟ آره درست میگی. برای اینکه باد به قبقبم بندازم افتادم دنبال رسومات، ولی اینقدر مچاله شدم و بیچاره شدم که حتی نمیتونم بچه‌مو نجات بدم. نمیتونم دیگه، نمیتونم. جمال، داری کجا میری؟ هوریو ببینم. ولی هوری داره میاد اینجا. میدونم ولی اینجا نه. میخوام یه جای دیگه باش حرف بزنم. چرا؟ اینجا حرف بزنی مشکلش چیه؟ مشکل من اینجا حرف زدن نیست. جلوی تو نمیتونم حرف بزنم. من میدونم تو من و هوریو با هم ببینی اون وقت خودت تو هم اذیت میشی.
همین. جمال خب من اتفاقا داشتم میرفتم بیرون که یکم خرید کنم. شما دوتا بشین همینجا راحت حرفاتون رو بزنید. صلاح نیست دوتایی برید بیرون. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.